اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پیچیدگی حالات دنیا و خصوصا اقتصادی حالات که در روز به روز خراب شده رही است و آینده دمنی منطقه چی پاکستان بگر چی ایران بگر چی افغانستان که از اول خرابتر است خرابتر مشنه حالات خراب مشنه حتی تاجیکستان هم امکان داره که دزی مشکل و مصیبت گرفتار شونه. این مسئله را باید مو شما د پیش چیم خو یا د گوشای خو ایرا یا د ذهن خو ایرا مو محفوظ بیلیم. لیکن از اول با اگر مو این پیچیدگی از حالات دنیا را و اقتصادی مسائل که گنبیر شده رही است و قحطی و گرسنگی و گرانی که معاشیز مو را در بر میگیره اگر مو دست خود فضول خرچی و شاخرچیا بال نکدیم باور کن که بسیار زیاد مو مشکلات مینگرنی. لذا ما امیدوار هستم دین مقدس اسلام که عمده درباره امو قناعت که قبض ده اور مو شمو دامنی عملی زندگی خو اور اپلای منی و الا بسیار زیاد مسائل ها روبروی از موضوعات مایا مشکلات مایا خدا نخواسته نشنه که مو یک لقمه نانم کسته محتاج چی باشی. لذا اقوام و قومهای هوشیار در مختلف کرایسیس خصوصا در کرایسیسی که اکنامیک کرایسیس است اونجا اونها بیدار میشه اونجا اونها برای آینده خوب پلانینگ مونن و از فضول خرچیا دست میکشن و طرف بچت کسته توجه میدن طرف قناعت توجه میدن طرف اعتدال توجه میدن طرف متوازن زندگی کسته توجه میدن تا بتونن در مختلف کرایسیسی که رویشی مو هستی از بات از اونها خود محفوظ کسته بیله. لذا پروردگار اعلی مو شمور بینش بیده مو شمور بصیرت بیده که تاکه مو امو مشکلات که روی مو آینده آمدنی است با قناعت از لحاظ اقتصادی مشکلات مو حل کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.